به اولین ولاگ من از دبی خوش اومدیم. مجبورم که میکروفون رو اینجوری بگیرم چون که همونطور که می‌بینید صدا خیلی زیاده. و اولین چیزی که میخوام اول این ویدیو داشته باشیم اینه که غذا. چه چیزی بهتر از غذا؟ یه چیکن باکس فکر کنم اسمش بود سفارش دادم که در مجموع شد 35 درهم که اما هولوش یه تومن میشه که توی ایران هم الان فکر کنم همین قیمت تهران. یه چیکن باکس گرفتم. توی ادامه ویدیو دبی مال رو میخوایم بگردیم و یه سر ریز به برج خلیفه بزنیم. منم از اونجایی که اولین بارمه که دبی اومدم قطعاً یه سری چیزا رو نمیدونم و با هم دیگه اونا رو یاد میگیریم. و یه مسئله دیگه این که من دوربین رو اینجوری گذاشتم به خاطر اینه که توی دبی فیلم برداری از چهره هر شخصی ممنوعه و میتونه شکایت سنگین از شما داشته باشه. یعنی حتی ممکنه چند هزار درهم جریمه شید به خاطر اینکه از فیس یه شخص فیلم برداری کردید. ما هم که از این پولا نداریم، پس چه کاری؟ کادر ویدیو یه مقدار بد باشه ولی پولمون رو هدر ندیم. مورد دوم این که وقتی شما میخواین سفارش بدین یه جوری شما رو تحویل میگیرن وقتی میفهمن توریستین که واقعا پشماتون میریزه. حالا توی ایران احترام و اینا هست، همه چی اوکیه، ولی واقعا اینجا دیگه سنگ تموم میذارن. من خودم این برخورد رو خیلی دوست دارم، یعنی حتی اگه بکنن تو پاچم من اینو میپذیرم واقعا. از اولین تجربه‌ای که داشتم میخوام بهتون بگم. توی مترو چند تا از بچهای ایرانی رو دیدم. با مترو میرم چون هنوز فعلا قوانین رانندگی اونا رو اوکی نیستم. توی مترو چند تا از بچهای ایرانی دیدم که گفتم چه بهتر بیام از اینا بپرسم که مترو سوار شدن و کارت گرفتن و اینا چه فرقی با ایران داره. بچه‌ها صحبتاشون می‌کردن و نوبت من بود که برم کارت رو بگیرم. به خانومه گفتم خسته نباشید. ببین بجز اون دوتا بچهای ایرانی 4-5 نفر دیگه هم یهو زدن بیرون که آره اونام ایرانی بودن، قش داشتن به این قضیه میخندیدن و خلاصه خودم هم پشمام ریخت دیگه. هنوز دیفالت روی یک ایرانم. اولین ولاگم و هنوز عادتم دارم به ولاگ گرفتن. بعد از خوردن غذا کلا فراموش کردم، برگشتم هتل، لباس عوض کردم و دوباره اومدم که ادامه ولاگ رو بگیرم. چند تا نکته دیگه در مورد دبی این هست که از قبل با دوستایی که دبی اومدن کلی مشورت کنید، چون اینجا چت جی پی تی واقعا خنگه. یعنی شما اصلا نمیتونید به اعتماد چت جی پی تی یه ایستگاه مترو عوض کنید یا یه لوکیشن رو پیدا کنید. ممکنه به شما بگه فلان ایستگاه پیاده شو و شما بورد مترو رو که میبینی ببینی اصلا همچین ایستگاهی با این اسم نیست. یعنی ممکنه مثلا ایستگاه 25 زده باشه برجمان ولی برج خلیفه است. اینطوری خیلی مشکل پیش میاد و شما حتما باید مشورت کنید تو رکبی که من خوردم و حداقل شما نخورید. مسئله سوم این که ممکنه شما یه سری هزینه‌ها رو بخواید دسته‌بندی کنید و بر اساس اینکه دوستاتون چند وقت پیش اومدن یه قیمت بوده و الان همون قیمت ممکنه باشه. درست اینجا تورم نداره ولی با توجه به فصلایی که عوض میشه قیمت‌ها هم بالا پایین میشه، مخصوصا توی هتل‌ها و اقامتگاه‌ها. این نکته هم خیلی توجه کنید که قبل از اون حتما با تورتون تو لیدرتون مشاوره بگیرید، مشورت کنید و بعدش انتخاب کنید، یا حداقل اگه امکانش هست برای شما زنگ بزنین به هتلی که میخوان رزرو کنین و قیمت دقیقش رو بپرسین به اضافه تاکسی که میگیرن. مثلا هتلی که من گرفتم
الان برای هر شب 10 درهم از من تکس گرفتن و مبلغ زیادی نیست نسبت به تمیزی و نظافتی که به شما تحویل میدن، ارزشمنده. امیدوارم از این ولاگ لذت برده باشین و با انرژی و کامنتاتون باعث بشین که من بیشتر ولاگ درست کنم و انگیزه بیشتری بگیرم. سابسکرایب کنید، لایک کنید. فعلا.